دوستان سلام، مشتری عزیزمون از اصفهان تشریف آوردن با ایراد سیکار کردن ماشین. بعد که شمع رو باز کردیم با این صندوق آتش شدیم. شمعاشو کی عوض کردیم؟ 3-4 روز پیش. حالا این باعث چی شد؟ شمع تقلبی وقتی میندازی این شکسته افتاده رو پیستون. ما میایم چیکار میکنیم؟ یه کمپرس از این موتور میگیریم از همون سیلندری که شمع افتاده روش. رو استارت بزن. نگاه کنید کمپرس استاندارد باید حداقل 100 باشه دیگه. بزن. بل نکن استارت. ببین خوبه. این ماشین دچار ایراد مکانیکی شده باید تعمیر کامل بشه به خاطر همین شمع تقلبی که شکسته روی پیستون و احتمالاً پیستون شکسته. من میگم که تا بخوای بری اسمونم روغانش کم میشه. حواست باشه. در خدمتتون هستم.